درود بر خوبان همراهان عزیز. موضوعی را که مطرح کردیم قابل توجه کارکنان، کارمندان و دارندگان بیمه تامین اجتماعی در این خصوص است که ما بیمه تامین اجتماعی را کاملا باز کنیم و چالش هایی که داره، کاستی هایی که داره را به اطلاعاتون برسونیم. بیمه تامین اجتماعی در کنار حالا خصوصیاتی که هست یک سری نقص ها و کاستی ها هم داره. بیمه تامین اجتماعی برای 3 مورد در نظر گرفته شده: 1 درمان، 2 مستمری و بازنشستگی و 3 در صورت فوت سرپرست خانواده کمک هزینه و مستمری به بازمانده‌ها پرداخت بشه. موضوع درمانش که در بیمارستان‌های خصوصی خود شما در جریان هستید که به حال فقط یک تعرفه ناچیزی قبول دار میشه و مابقی هزینه‌های درمان فرد بیمار باید خودش پرداخت کنه. موضوع بازنشستگی که دیگه واویلا، امروزه داریم میبینیم بازنشستگان تو خیابونا دارن اعتراض میکنن و هیچ کسی هم به دادشون نمیرسه. پس برای اینکه ما از تجربه اونا درس بگیریم و به فکر خودمون باشیم باید یک راه بهتری رو پیش ببریم. موضوع سوم، در صورت فوت سرپرست خانواده باز هم اعضای خانواده دچار مسائل اقتصادی میشن در این شرایط اقتصادی. برای هر 3 مورد طرحی رو دارم که اگر مایل باشین به من پیام بدین تا بتونم اونو برای شما به طور مختصر و مفید باز بکنم. شاد و تندرست باشین.